سلام دوستای عزیزم، مانداله تاج رو شروع میکنیم. مانداله خیلی زیباییه، بافتش خیلی سخت نیست. امیدوارم که با آموزش‌های من بتونید راحت ببافید و خونتون رو زیبا بکنید با این دیوار کوب. نخی که من استفاده کردم اینجا مکرمه 1 سوزنه هستش و قلاب 2.5 میلیمتر که متناسب با نخم انتخاب کردم، ولی برای ماندالا ترجیحاً از مرسریزه استفاده بکنید که ظریف‌تره و زیباتره. شروع کاری حلقه درست میکنیم. ما داخل این حلقه باید 16 تا پای کوتاه ببافیم به عنوان رج اول. پس شروع میکنیم. 1 2 3 4 5. من 16 تا میبافم و بهتون نشون میدم. خب من 16 تا پای کوتاه رو بافتم. به پای کوتاه اول رج وصل میکنم، یعنی به این صورت یه بست میزنم. خب برای رج جدید، رج 2، باید ما رو تمام پای کوتاه ها پای بلند ببافیم. حد فاصلشون 2 تا زنجیره بزنیم. پای بلند اول رو با 3 تا زنجیره انجام میدم و 2 تا زنجیره حد فاصلش هم میزنم. بعد میرم رو پای کوتاه بعدی، یه پای بلند، 2 تا زنجیره. پای کوتاه بعدی، یه پای بلند، 2 تا زنجیره. به همین ترتیب تا انتهای رج 16 تا پای بلند می بافیم و 2 تا زنجیره حد فاصلش. می بافم و انتهای رج 2 رو نشونتون میدم. به انتهای رج 2 رسیدیم. باید 2 زنجیره رو هم زدم. باید به 3مین زنجیره از پای بلند اول بست بزنم. بست میزنیم. همینجا یه زنجیره میزنیم. شروع رج 3 به این ترتیبه که روی پای بلند اولمون باید 5 تا پای بلند نیمه ببافیم از رو. به این ترتیب که قلاب رو میبریم داخل و پای بلند رو تا 1 بار کور میکنیم. این نخ دوم رو نگه میداریم. دوباره به این ترتیب پای بلند 3، پای بلند 4 و پای بلند 5. ببینید در نهایت 6 تا نخ روی قلاب میمونه و همه رو با هم یکی میکنیم. یه زنجیره میزنیم. فضای 2 زنجیره بین 2 تا پای بلند و یه دونه پای کوتاه میزنیم و یه زنجیره. ببینید یه چیز جالبی به این شکل در میاد. من یه بار دیگه انجام میدم. رو پای بلند بعدی 5 تا پای بلند نیمه، 2 3 4 و 5 با هم یکی میکنیم. یه زنجیره میزنیم. فضای بین این پای بلندی که بافتیم و پای بلند بعدی که 2 زنجیره بود یه دونه پای کوتاه میزنیم و یه زنجیره. ببینیم ما 16 تا باید از این پای بلندای ادغام داشته باشیم. میبافیم و انتهای رج 3 رو بهتون نشون میدم.
خب به انتهای رج 3 رسیدیم. من پای ادغام رو بافتم، بست زدم و یه زنجیره زدم و حالا باید بست بزنم به ابتدای رج. یا میتونیم این قسمت بست بزنیم، یعنی تقریبا میشه گفت روی بالای پای ادغام یا دور پای ادغام. ببینید شما قلابتون رو به این شکل آروم ببرید، مستقیما پشتش بازه، یا دور پای ادغام. من ترجیح میدم که دور پای ادغام یه بست بزنم. همینجا یه زنجیره میزنم. شروع رج 4 به این ترتیبه که ما باید روی پایه های ادغاممون پای کوتاه میزنیم، 5 تا زنجیره میزنیم و دوباره روی پای ادغام، یعنی به این فضای تک زنجیره وسط کاری نداریم. پس من همینجا دور پای ادغام پای کوتاه اول رو میزنم، 5 تا زنجیره، 5 و دوباره میرم دور ادغام بعدی کوتاه و 5 زنجیره، 4 5 و دوباره دور پای ادغام. به همین ترتیب تا انتهای رج پیش میریم. و دور ادغام پای کوتاه. ببینید پس ما توی رج 4 باید 16 تا پای کوتاه بزنیم و 16 تا فضای 5 زنجیره داشته باشیم. تا انتها میبافم بهتون نشون میدم. به انتهای رج رسیدیم، آخرین 5 زنجیره رو زدم و بست میزنم به پای کوتاه اول رج. برای شروع رج بعدی ما باید بیایم داخل فضاهای 5 زنجیره پای کوتاه بزنیم، 6 تا زنجیره پای کوتاه، 6 تا زنجیره پای کوتاه. پس من باید خودم رو برسونم وسط این 5 زنجیره. روی زنجیره اولم یه بست میزنم، روی دومی یه بست میزنم و روی سومی یه بست میزنم، همینجا یه زنجیره و یه پای کوتاه که شروع رجمون از اینجا شروع میشه. خب رسیدم به وسطش. حالا 6 تا زنجیره، یه پای کوتاه، 6 تا زنجیره و تو فضای 5 زنجیره بعدی یه پای کوتاه. ببینید به همین ترتیب پیش میریم تا انتهای رج که 16 تا فضای 6 زنجیره داشته باشیم و 16 تا پای کوتاه. تا انتهای رج میبافم. ببینید من تمام 6 زنجیره ها رو زدم و حالا بست میزنم به ابتدای کار. خب الان رج 6 رو قرار شروع کنیم. من فکر میکنم توی فیلم رج 5 رو اشتباه گفتم. ببینید این انتهای رج 5 بود و ما الان شروع رج 6 هستیم که توی فضاهای 6 زنجیره باید بافت انجام بدیم. پس من با یه بست وارد فضای 6 زنجیره میشم. توی این فضا باید 4 تا پای بلند ببافم، 2 تا زنجیره و تو همین فضا دوباره 4 تا پای بلند و مستقیما برم توی فضای 6 زنجیره بعدی همین کار رو انجام بدم. پس پای بلند اولم به صورت 3 تا زنجیره است و 3 تا پای بلند دیگه کنارش میبافم. من چون دارم با نخ مکرمه میبافم و مکرمم هم یک سوزن است، یه مقدار کلفته، بافتم یه ذره سخت داره انجام میشه، ولی شما اگه با مرسریز کار کنید
خیلی راحت تر میبافید. این چون کلفته ذره سخت انجام میشه کار. دوباره پس من 4 تا پای بلند بافتم، 2 تا زنجیره و 4 پای بلند بعدی. خب پس ببین به این صورت من اینو به عنوان گلبرگ میگم تو ادامه کار که یادم بمونه. یه مسئله هم که وجود داشت اینو بگم خدمتتون که ما با این پای کوتاهامون تو رجای بعد کار داریم. پس شما اگه فکر میکنید ممکنه اشتباهی بشه، این پای کوتاه رو ما علامت مارک بکنیم. من چیزی که دم دستم بود این سنجاق بود، مارک میکنم که یادم بمونه روی این پای کوتاه باید کار تو مراحل بعدی یه بافت انجام بدم. پس این گلبرگ رو که بافتم میرم گلبرگ بعدی رو شروع میکنم. اولین پای بلند رو زدم، 2 3 و 4، 2 تا زنجیره و 4 تا گلبرگ 4 تا پای بلند بعدی رو میزنیم. ببینید به این شکل میشه. پس تا انتهای رج میبافم و انتهای رج 6 رو موقع اتصال بهتون نشون میدم. شروع رج 7 هستیم. بست آخر کار رو باید بزنم روی سومین زنجیره از پای بلند اولم. پس قلاب رو میبرم پشت و این حلقه رو میکشم داخل. همینجا 3 تا زنجیره میزنم چون ما اینجا باید پای بلندای برجسته از پشت ببافیم. ببینید ما پشت تمام اینه باید پای بلند برجسته از پشت ببافیم و به همین ترتیب میریم جلو تا به 2 زنجیره برسیم. با 2 زنجیره کاری نداریم. ببینید اینجا 4 تا پای بلند برجسته از پشت میبافم. حد فاصلش 2 تا زنجیره میزنم. دوباره 4 تا پای بلند برجسته از پشت بعدی رو. پس روی هر پای بلند برجسته از پشت میبافم تا به انتهای گلبرگ برسم. انتهای گلبرگ که رسیدم ببینید الان اینجا انتهای گلبرگ شد. یه زنجیره میزنم. ادامه بافت بعد از اینکه گلبرگمون رو کامل کردیم و 8 تا پای بلند برجسته از پشت بافتیم یه زنجیر میزنیم و حالا نوبت پای دوبل روی این پای کوتاهی هستش که مارک کرده بودیم. پس ما 2 تا نخ میندازیم دور قلاب و 4 تا پای دوبل نیمه تو این قسمت باید ببافیم. یعنی ببینید محل آخرش رو کور نمی کنیم. دوباره 2 تا نخ و پای دوبل نیمه، 2 تا نخ و پای دوبل سوم، اینم پای دوبل 4. وقتی که بافتیم تمام این نخ‌ها رو یکی میکنیم، یه زنجیر میزنیم و ادامه کار به همین ترتیب پیش میره. دوباره گلبرگ بعدی رو شروع میکنیم. پای بلند برجسته از پشت میبافیم. من برای اینکه فیلم خیلی طولانی نشه فقط توضیحش رو میدم تو اینجا. 4 تا پای بلند برجسته از پشت میبافیم. تو این قسمت به جای 2 زنجیره روی 2 زنجیره عملیاتی انجام نمیدیم، فقط 2 تا زنجیره میزنیم. دوباره اینجا 4 تا پای بلند برجسته از پشت میبافیم. اینجا به اینجا که رسیدیم یه زنجیره میزنیم. دوباره روی این پای کوتاه 4 تا پای دوبل نیمه رو به صورت ادغام در میاریم
زنجیره میزنیم و دوباره روی گلبرگ بعدی. به همین ترتیب ما باید 16 تا از این گلبرگای برجسته از پشت داشته باشیم، 16 تا پای دوبل ادغام داشته باشیم. پس این رج رو کامل میبافیم و ما برای اتصالش به ابتدای رج خدمتتون میرسم. شروع رج 8 ما اول میایم بست رج 7 رو میزنیم و رج 8 رو شروع میکنیم. پس من آخرین پای ادغام رو بافتم به سومین زنجیره. ببینید پای بلند اولم به صورت 3 زنجیره بود دیگه، بست میزنم به اولین زنجیرش. خب حالا من باید بافتامو توی قسمت 2 زنجیره ها انجام بدم. پس من باید خودم برسونم به این قسمت 2 زنجیره. پس من از داخل گندمیا بست میزنم. اولین پایه رو یه بست، دومی رو یه بست، سوم رو یه بست، بعد وارد فضای 2 زنجیره میشم. همینجا یه زنجیره و یه پایه کوتاه. حالا روش کارمون به این ترتیب هستش که ما بافتامون تو قسمت فضاهای 2 زنجیره انجام میشه. پس من اول 5 تا زنجیره میزنم، بعد اولین زنجیره نه، روی دومی یه پایه بلند میبافم، بعد دوباره 6 تا زنجیره، روی اولی نه، دومی نه، روی سومی از پایین یه پایه بلند میبافم، یه زنجیره میزنم و مستقیما وارد 2 زنجیره میشم، یه پایه کوتاه میزنم. پس ببینیم ما تو این قسمت یه همچین شکلی خواهیم داشت. 3 زنجیره ها باید بالا قرار بگیره و پایه های بلند پایین قرار بگیره. موقع بافت باید حواسمون باشه که این فرم درست قرار گرفته باشه. موقع بافت رج بعدی اگه بچرخه کارمون اشتباه در میاد. پس من یک بار دیگه این کارو میکنم. 2 3 4 5 زنجیره میزنم، اولین نه، دومی زنجیره از پایین یه پای بلند میبافم و دوباره 6 زنجیره، روی اولین نه، دومین نه، سومین زنجیره یه پای بلند میبافم، یه زنجیره میزنم و مستقیما وصل میکنم به 2 زنجیره گلبرگ بعدی. خب پس تا انتهای این رج ما به همین ترتیب میبافیم و اتصالش رو بهتون نشون میدم. فقط یه مسئله که اینجا وجود داره اینه که نگاه کنید بافت ما تو این چند رج خیلی چین میخوره و هیچ مشکلی وجود نداره. به مرور که بافت بزرگتر میشه چین خوردگی ها کمتر میشه و البته اگه یه مقداری چین خوردگی هم بمونه در انتهای بافت با سوزن کشی و بخار این چینا برطرف میشه و میتونیم به راحتی به حلقه وصل بکنیم. هیچ نگرانی نداره از این نظر. بافت رو ادامه بدید و پیش برید.